ایران با یک بحران فراگیر و عمیق اعتماد عمومی دست به گریبانه. به رغم همه نیروهای اعتمادزا در طول چند دهه اخیر، میزان اعتماد در ایران در تمامی سطوح خود روند نزولی داشته. این گویای آن است که در طول این چند دهه جامعه ایران بخش بزرگی از اندوخته یا سرمایه اعتماد خود را از دست داده است. سلام، من یاشار سلطانی هستم و مهمان من در برنامه راه دیگرید. این بخشی که خوندم از کتاب چه شد بود که اخیراً منتشر شده. در این کتاب عبدالمحمد کاظمی پور و محسن گودرزی، نویسندگان این کتاب، مسئله افول اجتماع رو بررسی کردند. من میزبان دکتر کاظمی پور از کانادا هستم تا راجع به این کتاب با هم گفتگو کنیم. با من همراه باشید. در خدمت آقای دکتر کاظمی پور هستیم. سلام آقای دکتر، وقتتون بخیر. اول از عنوان کتاب به نظرم شروع بکنیم. چه شد؟ گویا عنوان کتاب گزاره رو میخواد روایت کنه که ناگواره، اتفاقی تراژیک که داستان افول اجتماع است. این افول اجتماع دقیقاً یعنی چی و از چه زمانی شروع شده؟ بله، منم سلام عرض میکنم آقای سلطانی خدمت شما و همکارانتون و بینندگان برنامه‌تون. بله، اجازه بدین که قبل از اینکه به داستان افول اجتماع برسیم خود این واژه اجتماع رو یه قدری مکث کنیم روش و یک تعریف روشن‌تری ازش داشته باشیم، چون امکان این هست، احتمال این هست که کسان دیگری تعاریف دیگری رو از این کلمه در ذهن داشته باشن و در نتیجه کل مطلب کتاب رو و پیام اصلی کتاب رو به شکل دیگری بفهمن. ما واژه اجتماع رو معادل کلمه انگلیسی کامیونیتی و یا فرانسوی کمیونیته به کار بردیم و کامیونیتی هم دلالت میکنه بر یک مجموعه از افراد که یا به دلیل داشتن ارزش‌ها و علایق مشترکی به هم پیوند خوردن بخشی از یک مجموعه واحد هستند و یا اینکه در علاوه بر اون ارزش‌های مشترک در بین خودشون هم یک سری ارتباطات اجتماعی هم ایجاد کردن. حالا اگر اینجوری این کلمه رو بفهمیم دیگه میتونیم این به صورت یک طیفی، یعنی از نازلترین سطح کامیونیتی و حیات کامیونال و اجتماعی میتونیم تصور بکنیم که افرادی هستن که علایق و ارزش‌های مشترکی دارن ولی از وجود هم بی اطلاع هستن. اینها پراکنده هستن در کل دنیا و تا یک مرحله بالاتر که اینها از وجود هم آگاهی پیدا میکنن، تا یک مرحله بالاتر که اینها با هم ارتباطات ایجاد میکنن، شاید ارتباطات مجازی، تا باز یک مرحله بالاتر که ارتباطاتشون واقعی میشه، تا مرحله بالاتری که این ارتباطات به جای اینکه تک رشته‌ای باشه چند رشته‌ای میشه، یعنی به اشکال مختلف و به دلایل مختلف و به دلیل مشترکات متعدد این افراد به هم پیوند میخورن. بنابراین ما وقتی که راجع به اجتماع صحبت میکنیم یا کامیونیتی میتونیم از قوت و ضعف کامیونیتی صحبت کنیم. حالا افول اجتماع در نتیجه باید اینجوری فهمیده بشه که ما در یک مرحله به نسبت یک مرحله دیگری میتونیم شاید یک حیات اجتماعی ضعیفتر یا قوی‌تر بشه. حالا در ایران به نظر، یعنی حداقل اطلاعاتی که ما در اختیار داشتیم و برای این چند دهه اخیر این اطلاعات رو جمع کردیم، به نظر میرسه که یک اتفاقی افتاده در فاصله سالهای اواسط دهه 1360 تا اواسط دهه 1380. یعنی جامعه یک تحول بزرگی رو به صورت زیرپوستی تجربه کرده که در نتیجه اون بسیاری از چیزهایی که جامعه قبلا میتونست خودش انجام بده و یک جوری مشکلاتش رو برطرف بکنه، مشکلات و اختلافات بین افراد، اینها الان دیگه قادر به انجام اون نیست و در نتیجه خب بسیاری از اینها مجبور شدن که در سیستم رسمی و در دستگاه قضایی در واقع حل و فصل میشن. برای همین ما شاهد یک بار اوجگیری بسیار قابل توجهی از جرائم و مشکلات و پرونده های قضایی هستیم در این فاصله‌ای که عرض کردم، که چیزهایی بودن که شاید با سیستم های ریش سفیدی یا وساطت بزرگترها یا
یک حیات اجتماعی یه ذره فعالتر به راحتی قابل کنترل بدن. این که در جامعه ما به نظر میرسه که یک همچین اتفاقی افتاده و اون حیات اجتماعی به شدت ضعیف شده. یعنی شما دهه 60 و 70 رو به شکلی شروع دوره افول میدونید، درسته؟ این پروسه ها از اواسط ترندهای مختلفی هستن. اگر دوستان کتاب رو دیده باشن میدونن که راجع به شاخصهای مختلفی ما صحبت کردیم. بعضی از این شاخصها از همون اوائل یا اواسط دهه 1360 شروع شدن، بعضیشون دیرتر شروع شدن. بنابراین این دوره است که کم و بیش همه این شاخصها این تجربه خیلی قابل توجه رو اثر گذروندن، ولی معنیش این نیست که همشون از اول یا اواسط دهه 60 تا خب آقای دکتر، شما تو کتابتون گفتین که سرمایه اجتماعی چه ساخته بشه یا تخریب بشه فقط دست حاکمیت ها نیست. اینجا یه سوال پیش میاد که ما با حکومتی مواجهیم که هر نوع با هم بودنی رو خطرناک میدونه و میخواد همه جا هم حضور داشته باشه. خب دیگه اینجا جامعه انگیزه و توانی برای ساختن سرمایه اجتماعی خودش نداره، چون همیشه همه مسائل سیاسی بوده. این موضوع ادعای شما رو تضعیف نمیکنه؟ بله، این سوال بسیار خوب و سوال بسیار مهمی هم هست. ما در کتاب بحث کردیم و در ادبیات مربوط به سرمایه اجتماعی و حیات کامیونال و اینها هم این موضوع بحث شده که سرمایه اجتماعی به دو شکل میتونه ساخته بشه. یکی از بالا توسط دولت‌ها و نهادهای رسمی و از طریق سیاستگذاری‌های رسمی، و یکی هم از پایین توسط مردم و تشکل‌های مردمی. حالا گاهی این تشکل‌ها رسمی هستن، گاهی وقتا غیر رسمی هستن، گاهی وقتا محفلی هستن، ولی به هر حال تشکل‌های جمعی هستن. و برای ساختن یا احیای سرمایه اجتماعی تنها راه و تنها مسیر اون مسیر دولتی نیست، به خصوص که گاهی وقتا دولت‌های وجود دارن، حکومت‌های وجود دارن که اساساً نفعشون در اینه که این حیات اجتماعی قوی شکل نگیره و در این صورت جامعه نمیتونه برای همیشه منتظر این بمونه که دولت‌ها دست به کار بشن. گاهی وقتا اساساً دولت‌ها یک طبیعت تمامیت خواه هم دارند و میخوان این حیطه نفوذ و قدرت خودشون رو گسترش بدن و تنها راهی که میشه در مقابل این تمامیت خواهی مقاومت کرد و اون رو متوقف کرد اینه که جامعه اجتماع بتونه از پایین خودش رو تقویت بکنه و به عنوان یک سدی عمل بکنه در مقابل اون تمامیت خواهی. حاکمیت ما هم اجازه نمیده دیگه. به طب جمعیت امام علی نمونهش هست که بستن. بله، ولی راه دیگرش چیه؟ یعنی شما میتونین بگین که خب اون اجازه نمیده و این پایان بحث، یا میتونین بگین خب این اجازه نمیده و این شروع یک بحث، پس حالا باید از کجا شروع کرد؟ و به نظرم پیام کتاب اینه که از پایین و از بدنه جامعه باید شروع کرد و این حیات کامیونال رو و این حیات اجتماعی رو احیا کرد، برای اینکه اون کارهایی رو که یک حکومتی وظایفی رو که باید انجام بده اگر انجام نمیده یا نمیشنوه یا متوجه نیست یا متوجه هست ولی منافعش در اینه که نشنوه و خودش رو به نشنیدن بزنه، اون وظایف رو تحمیل بکنه. آیا تو این حوادث اخیری که ما شاهدش بودیم که شعارش هم زن زندگی آزادی بود، این رو شما یه جوری احساس نمی‌کنید که واکنش جامعه به همین شکل رفتار حکومته؟ بله، این همیشه وقتی که اتفاقاتی از این نوع در یک جامعه میفته، اینها یک فرصتی رو در اختیار کامیونیتی قرار میدن برای اینکه خودش رو احیا و بازسازی بکنه، برای اینکه چند تا اتفاق میفته وقتی یک جنبش اجتماعی از این نوع در جریان هست. اول اینکه افراد اون زندگی‌های روتین و روزمره و همیشگی خودشون رو به یک نوعی در حالت تعلیق قرار میدن، با ارزش‌های جدیدی و با نگاه جدیدی به زندگی خودشون نگاه میکنن و از این جهت آماده این هستن که در واقع ریل زندگیشون رو تغییر بدن، به شکل دیگری زندگی بکنن. این یک اتفاق مهمه برای بازسازی سرمایه اجتماعی. دوم اینکه معمولا در اینجور لحظات افراد کنار هم گرد میان و همدیگر رو پیدا میکنن و در نتیجه امکان، حداقل به طور بالقوه امکان این رو دارن که مجدداً ارتباطات بین خودشون رو احیا بکنن و قوی تر بکنن و همه اینها یک زمینه‌های مساعدی رو فراهم میکنه برای اینکه اون سرمایه اجتماعی و روح کامیونیتی بتونه زنده بشه. ولی نکته مهم اینه که بدونیم این به صورت اتوماتیک اتفاق نمیفته.
یعنی باید توجهی به این امر بشه و این انرژی که آزاد شده در کانال‌های مناسب خودش به جریان بیفته و صرف و به عنوان یک سرمایه گذاری برای احیای کامیونیتی. این کانال‌ها چجوری معمولا ایجاد میشه دکتر؟ یا توسط مردم باید ایجاد بشه یا قدم اولش فکر می‌کنم درک همینه که یک چیزی به اسم کامیونیتی وجود داره، چیزی به اسم اجتماع وجود داره و این میتونه قوی و ضعیف بشه و قوی و ضعیف شدنش هم همش موکول و منوط به این نیست که یک حکومتی این رو متوجه بشه و دست به کار بشه و یک کاری انجام بده. این میتونه از آگاهی مردم و اون ابتکار عملی که به دست میگیرن از اونجا شروع بشه و با شکل‌گیری نهادهای مختلف همیاری، مثلا با شکل‌گیری محافل بسیار ساده‌ای که گاهی وقتا اصلا اجندای سیاسی هم در ذهنشون نیست ولی میتونن یک نقش سیاسی هم بازی بکنن. مثلا در تاریخ آمریکا یکی از چیزهایی که در مقاطع مختلف نقش بسیار مهمی رو بازی کردن محافل کوچکی بودن که تحت عنوان بایبل سیرکلز ازشون یاد میشه، محافل افراد کوچکی که میشستند و انجیل میخوندن با هم دیگه و اینها در یک مقطعی کنار هم گرد اومدن و تونستن یک جنبش وسیع‌تری رو ایجاد کنن. یعنی که همه این نمونه ها و ابتکارهایی که در جهت و از جمله مثالهایی هم که شما زدین که در جهت کنار هم آوردن مردم و شکل‌گیری این انرژی جمعی دارن عمل میکنن، همه از نوع ابتکاراتی هستن که میتونن به این احیا کمک کنن. آقای دکتر یه زمانی هستش که مردم به اون آگاهی، به اون سطح آگاهی و نیاز میرسن و شروع میکنن به تشکیل NGO ها و انجمن‌های مختلف. همونجوری که تو آمریکایی که شما مثال زدید هزار انجمن ما توی موضوعات مختلف داریم، اما این زمانی هستش که مردم از رو استیصال شروع به یک اعتراض و یک مطالبه از حاکمیت میکنن. این استیصال رسیدن رو شما تو کتابتون چجوری بهش پاسخ دادید؟ دو جنبه داره این قضیه. یکی این که این استیصالی که میفرمایین گاهی وقتا باعث میشه که اعتماد به نفس افراد کلاً از دست بره و احساس کنن که واجد هیچ نیرویی نیستن برای اینکه تغییری در زندگی خودشون ایجاد بکنن. خب در اون حالتها این حس ناامیدی و احساس قربانی بودن باعث میشه که خیلی ابتکار عملی هم اتفاق نیفته و کامیونیتی در واقع حیات خودش رو به دست خودش نگیره. این نمونه است که عمدتاً در جوامع در بین بومیان آمریکای شمالی در استرالیا به یک میزان زیادی یک چنین روحیه‌ای در جریان هست. یعنی افراد احساس میکنن که دیگه کاری از دستشون بر نمیاد و رها کردن در واقع خودشون رو به دست حوادث و به دست نیروهای دیگری که دارن عمل میکنن. خب در چنین حالتی سرمایه اجتماعی شکل نمیگیره. این سرمایه اجتماعی وقتی شکل میگیره که این احساس قربانی بودن تبدیل بشه به این که ما مؤلف زندگی خودمون هستیم، کتاب زندگی خودمون رو خودمون میتونیم بنویسیم و یک خودآگاهی ایجاد بشه. بنابراین یه احتیاج به یک پروژه اجتماعی، به یک کمپین اجتماعی هست برای اینکه اون حالت استیصال رو تبدیل بکنه به یک حالت خودآگاهی و بعد هم توانبخشی برای اینکه بتونه ابتکار عمل رو خود جامعه به دست بگیره. اینکه به صورت اتوماتیک اون استیصال به هیچ ابتکاری منجر نخواهد شد مگر اینکه اون قوه عاقله جامعه، اون ذهن خودآگاه جامعه و به خصوص روشنفکران جامعه بتونن این رو تبدیل بکنن به یک پروژه اجتماعی. خب آقای شما و آقای دکتر گودرزی از مسئله عدم اعتماد تو این کتاب صحبت کردید. این عدم اعتماد هم بین حاکمیت و مردمه و هم بین مردم و مردم. ولی برای من مخاطب انگار اون نبود اعتماد به حاکمیت پررنگ‌تره، چون مردم موقعی که باید کنار هم باشن هستن، مثل زلزله و سیل و نمونه اخیرش همین اعتراضاتی که ما شاهدش بودیم. انگار یه جور مواقع هستش که همبستگی متفاوتی شکل میگیره. سوال من مشخصا اینه که میشه انقدر منفی ندید و این شرایط رو دوران گذار تعریف کرد نه افول؟ به شرطی دوران گذار میشه دیدش که اون حالتی که در اون لحظه های خاص ایجاد میشه نه با همون شدتش ولی به یک میزان یه ذره تعدیل شده ایش بتونه ادامه پیدا بکنه بعد از اون حالتهای بحرانی. چون رفتاری که ما در حالتهای برانگیختگی هیجانی انجام میدیم و در حالتهای بحرانی انجام میدیم
لزوما همون رفتاری نیست که بعد از اون ما انجام بدیم، برای اینکه اون حالت یک انرژی فوق‌العاده‌ای رو از ما میطلبه و به یه نوعی همونجور که عرض کردم زندگی عادیمون رو در حالت تعلیق قرار میدیم برای اینکه بتونیم در اون لحظه اون نقش رو ایفا بکنیم. ولی اگر بخوایم همون نقش رو ادامه بدیم به طور مستمر، اون حجم از انرژی رو دیگه نخواهیم داشت و این هم مثال‌های متعددی میشه براش پیدا کرد. شما فرض کنید که در همین جوامع غربی در ایام کریسمس افراد یک باره که روحیه بخشش و همدردی و دستگیری از کسایی که ناتوانند و مشکلات مالی دارند و اینها اوج میگیره، ولی به محض اینکه این دوران کریسمس تموم میشه دوباره افول میکنه، برای اینکه افراد اگر بخوان با همون روحیه ادامه بدن هزینه هاشون بسیار بیشتر میشه، وقت زیادی رو باید صرف این کارو بکنن. یا فرض کنیم که در حالا مثال های نزدیکتر به ما، در این مطالعاتی که در مورد راهپیمایی 40 در عراق انجام شده، بسیاری از این مطالعات خیلی جالب اشاره کردن که عراقی ها بسیار آدمای مهمان دوستی هستند و خیلی پذیرایی میکنن از این زائرین ایرانی، ولی به محض اینکه 40 تموم شد انگار دیگه همدیگر رو نمیشناسن، یعنی متوقف میشه. منظورم اینه که این حالت یعنی میگید که ما همیشه تو این تعلیق باید بمونیم؟ نه خیر، مثلا اینه که برای تبدیل اون چیزی که در اون لحظه های فرنگیخ یا هیجانی اتفاق میفته، برای تبدیل اون به یک پدیده روتین و یک پدیده‌ای که بتونه ادامه پیدا بکنه احتیاج به پروژه اجتماعی هست. اگر این پروژه تعریف نشه و افرادی هم و غم خودشون این رو قرار ندن و اهتمام نکنن به این، اون حالتها اتفاق میفته مثل بارندگی شدیدی که پدیده خوبی است، ولی اگر نتونیم از اون منابع استفاده کنیم این هدر خواهد رفت و آروم آروم دیگه از تاثیر مثبتی که میتونه داشته باشه دیگه نخواهد داشت. منظورم اینه که همه اینها، هیچ کدوم از اینها به صورت اتوماتیک اتفاق نمیفته. همه اینها احتیاج داره به اینکه ما این پدیده رو بشناسیم و با قواعد حیات و حرکت این پدیده حرکت بکنیم و تبدیلش بکنیم به یه پروژه دائمی که بتونه بعد از اون حالتهای بحرانی یا در اون لحظات بحرانی هم بعد از اون هم بتونه ادامه بده. خب الان ببین تو این جامعه‌ای که الان توش هستیم، خب هیچ مرجعی رو قبول نمی‌کنه. این حوادث اخیر هم همین رو نشون داد دیگه. مسئله ما مرجعیت هست. بله، متاسفانه این یکی از اون لطمه‌های بزرگی است که در جامعه ما اتفاق افتاده، یعنی گروه‌های مرجعش به شدت ضعیف شدن، ولی ضعیف شدن، یعنی هنوز گروه‌هایی هستند یا گروه‌های جدیدی میتونن تولید بشن. منتها این گروه‌های جدیدی که به عنوان و افراد جدیدی که به عنوان افراد مرجع در جامعه ظهور میکنن، اگر تمام پروژهشون رو یک پروژه سیاسی تعریف کنن و به این بخش اجتماعیش بی‌توجه باشن، اون ممکنه که به صورت یک موجی بیاد و بعدم از بین بره و فید بشه و محو بشه و دیگه نتونه ادامه پیدا بکنه. همه نکته این کتاب و همه بحث ما این بود که این رو باید، این وجه اجتماعی رو به اون پروژه سیاسی هم اضافه کرد، وگرنه اون پروژه سیاسی به تنهایی پایدار و قابل دوام نخواهد. آقای دکتر کاظمی‌پور، با تجربه خودتون که از دهه 60 اگه اشتباه نکنم تو خارج از کشور زندگی میکنید، وقتی از افول سرمایه اجتماعی تو جامعه ایران صحبت میشه، این مسئله راجع به ایرانیایی میشه که مهاجرت کردن و به خاطر تفاوت دیدگاه‌های سیاسی اینا عموما نتونن با هم دیگه ارتباط برقرار بکنن. درسته؟ در مورد مهاجرین ایرانی خارج کشور خب یه ذره ابعاد دیگری هم داره این قضیه. اولا خب این مهاجرین به طور کلی به لحاظ سرمایه اجتماعی هم به یه نوعی حاملان اون وضعیت سرمایه اجتماعی در جامعه مبدأ خودشون هستند که حالا در جامعه ما اگر این سرمایه اجتماعی افول کرده، اون مهاجرین هم از این وضعیت افول سرمایه اجتماعی متاثر میشن و با سرمایه اجتماعی کم در واقع مهاجرت میکنن و بعد از مهاجرت به دلیل اینکه ارتباطشون با جامعه مبدأ ضعیف میشه و در این جامعه جدید هم کسای زیادی رو نمیشناسن، طبعا یک افولی هم در سرمایه اجتماعیشون بعد از مهاجرت ایجاد میشه. اینه که مهاجرین به طور ویژه‌ای مشکل سرمایه اجتماعی رو دارن، حتی بیشتر از اون جوامع مبدأ. منتها دو چیز هست که بهشون کمک میکنه. یکی این که احساس میکنن که در یک اقلیتی هستن در این جامعه جدید و برای اینکه بتونن نگه دارن خودشون و برای اینکه بتونن در مقابل فشارها و بحران‌هایی که ممکنه در جامعه جدید مواجه بشن مقاومت بکنن،
در بسیاری موارد این مهاجرین میان کنار هم گرد میان و یک کامیونیتی مهاجران رو تشکیل میدن. یعنی این وضعیت در اقلیت بودن باعث میشه همبستگی اجتماعی بینشون زیادتر میشه. در بین مهاجرین ایرانی متاسفانه این حالت هم باز کمتر اتفاق افتاده، به دلیل اینکه امر سیاسی انقدر برجستگی داشته بینشون که به محض اینکه یک اختلاف نظر سیاسی بین افراد پیدا می شده و اختلاف نظر سیاسی هم بعدد کائنات پیدا می شده در این سالها این امکان این ارتباط گیری خیلی ضعیفتر شده. اینه که کامیونیتی ایرانی، کامیونیتی مهاجران ایرانی به طور ویژه‌ای دچار این مشکل سرمایه اجتماعی هست، حتی بیشتر از اونی که در جامعه ایران هست. ولی آقای دکتر، تو اعتراضات اخیر برای اولین بار بعد انقلاب ما شاهد تظاهرات چند هزار نفری همین مهاجرینی بودیم که تا قبلش ارتباطی هم با هم نداشتند. اینجا چی باعث میشه این اتفاق بیفته؟ بله، دو تا نکته اینجا هست که باید بهش توجه بکنیم. یکی اینکه خب اولا این مهاجرین جدید، یعنی از حدود 1970 به این طرف، مهاجرینی که می اومدن و به کشورهای دیگه می رفتن، برخلاف مهاجرین قبلی دیگه ارتباطاتشون با کشورهای مبدأشون قطع نبوده. مهاجرین قبلی وقتی می رفتن دیگه کاملا گسسته می شدن از اون جامعه اولیه‌شون و خب مهاجرین اخیر کاملا به دلیل این امکانات ارتباطی که وجود داره و رفت آمد و امکان مسافرت و سفر و اینها وجود داره، این ارتباط خیلی زنده تره. و دوم اینکه و این خاص مهاجرین ایرانی نیست، برای بقیه هم هست. مثلا الان مهاجران اوکراینی هم در اینجا همین حالت رو دارن نسبت به مسائلی که در اوکراین داره میگذره. نکته دوم اینی که یه بخش زیادی از چیزی که در این ماهای اخیر اتفاق افتاده در ارتباط با مهاجران به خاطر این بوده که تعداد زیادی از ایرانی ها مهاجرت کردن و این حالا این یک چیزی حدود 90 تا 100 هزار نفر در سال داریم راجبش صحبت میکنیم که از ایران دارن خارج میشن. این مقدار خیلی زیادی و خب این تعداد الان در اون ساپورت و حمایتی که از اعتراضات داخل کشور انجام شده خودش رو نشون میده، ولی در عین حال حکایت از این میکنه که یک نیروی بزرگ طبقه متوسطی از داخل کشور به بیرون کشور منتقل شده و این نیرو میتونست اگر در داخل کشور باشه بخشی از همون نیروی تحول خواه و دموکراسی خواه داخل کشور باشه که الان با منتقل شدنش به خارج نقشش بسیار محدودتر شده. البته داره این نقش رو بازی میکنه و این حمایت رو انجام میده، ولی این نقش بسیار محدودتر از اون است که اگر در مقایسه با اون حالتی که این نیرو در داخل کشور بود. این نکته رو باید بهش توجه بکنیم و به اضافه اینکه به میزانی که این مهاجرین زمان میگذره از اقامتشون در خارج کشور، فاصله شون با زندگی در داخل ایران کمتر میشه علیرغم همه ارتباطاتی که وجود داره و ممکنه از گرفتاری‌های روزمره و چالش‌های روزمره مردم که در داخل زندگی میکنن یه مقدار فاصله بگیرن و این یک میزانی از ذهنی گرایی و غیر واقع بینی رو در بین مهاجرین ممکنه گسترش بده که اون وقت با نگاهی و با خواسته هایی برای اون جامعه مجهز بشن، خواسته هایی رو بطلبن که چندان ارتباط جدی با داخل کشور نداره و این وجهش میتونه وجه منفی باشه. بنابراین اون این ذهنیت گرایی و این غیر واقع بینی وجه منفی این قضیه است که اون هم به نوعی انعکاسی از وضعیت سرمایه اجتماعی نچندان رضایت بخشی که در بین ایرانیان وجود داره، چه در داخل کشور چه خارج. آقای دکتر، شما وقتی از سرمایه اجتماعی صحبت میکنین از مثلث دولت، بازار و جامعه مشخصا صحبت کردید که در جامعه ما دولت و بازار اونقدر قدرت گرفتن که جامعه حذف شده. حالا حتی حاکمیت یه جورایی بازار رو هم حذف کرده. برای این جامعه فرصتی برای بازسازی هست وقتی خودش رو بی قدرت میبینه؟ بیا اینجوری نگاه بکنیم به قضیه که چاره دیگری نداره جامعه که بخواد به حیات خودش ادامه بده، چاره‌ای نداره جز این که خودش ابتکار عمل رو به دست بگیره. هر چقدر هم اون نیروهای دیگه اون ابتکار عمل دقیقاً چی هستش؟ میشه مشخصاً بفرمایید؟
اون ابتکار عمل فکر میکنم اون فصلهای پایانی کتاب یک مجموعی از کارهایی رو که میشه انجام داد به عنوان ابتکار عملهای، چه در مقیاس فردی، چه در مقیاس جمعی یه ذره بزرگتر و چه در مقیاس دولتی و سیاستگذاری دولتی در موردش صحبت کردیم. تمام یک توجهی به دیگری، یعنی اگه بخواید توی چند خط این رو توضیح بخواید بدید به ما، اون چی هستش؟ اجازه بدیم پس من اینجوری بگم برای شما. یک از زبان یک کسی که خیلی شیرین‌تر و بهتر شاید گفته، مهدی اخوان ثالث میم امید یک کتابی داره به اسم آخر شاهنامه و در اونجا یک شعری داره و در آخر اون شعر که در سالهای بعد از 28 مرداد گفته شده، سال 1335 34 اون حدودا، و فضای ناامیدی و یأس و شکست در جامعه وجود داشته، میگه در انتهای اون شعر که باز میگویند فردای دیگر صبر کن تا دیگری پیدا شود، و بعد خودش میگه که نادری پیدا نخواهد شد امید، کاشکی اسکندری پیدا شود. حالا اون فضای ناامیدی رو اینجوری منعکس میکنه که به دنبال یک نادری در جامعه میگرده و این رو چون پیدا نمیکنه روشو برمیگردونه به طرف یک اسکندری که در از بیرون بیاد و مشکل رو حل بکنه. بعد از یک مدتی در ویرایش‌های بعدی کتاب این شعر رو یک تغییر مختصری درش میده که تغییر مهم نیست. به جای نادری پیدا نخواهد شد امید میگه کاوه‌ای پیدا نخواهد شد امید، کاشکی اسکندری پیدا شود. اگرچه باز هم ناامیده و باز هم به دنبال اسکندری میگرده، ولی حداقل به نظر میرسه کاوه رو کشف کرده و متوجه شده که یک نیروی درونی از بطن جامعه میتونه بیاد و مشکل رو حل بکنه و لازم نیست که آدم فقط به دنبال نادرها بگرده یا به دنبال اسکندرها. قدم شروع این کار به نظرم از کشف این کاوه‌ای است که در بین همه ما وجود داره. جالبه، چون برعکس روال معمول روی صحبت این کتاب با حاکمیت نیست و برای اون خطابم نمیکنه، چون پذیرفته که حاکمیت گوش شنوایی هم نداره روی صحبتش، پس لزوما با جامعه است دیگه دکتر، درسته؟ بله کاملا. یعنی به نظرم میاد که یک مشکلی که در بین بسیاری از مصلحین اجتماعی و روشنفکران ما وجود داره اینه که تمام بحث‌هاشون رو و تمام دیسکورسی رو که دارن بنا میکنن به شکلی بنا کردن که خطابشون به دولت و به حکومت و گویی دارن سعی میکنن که او رو متوجه این خطراتی که در جامعه داره اتفاق میفته و خطرات ناشی از سیاست‌های این دولت هاست و امیدوارم که اونها متوجه این قضیه بشن و سیاستاشون رو تغییر بدن و در نتیجه توجهی نمیکنن خیلی به این که خب اگر یک حکومتی توجه نکرد و ترتیب اثری نداد یا حالا نشنید یا نخواست که بشنوه، قدم بعدی چیست؟ و به نظر من پیام اصلی این کتاب اینه که قدم بعدی اینه که نگاهمون رو از طرف حکومت برگردونیم به طرف اجتماع و اگر این اجتماع بتونه خودش رو پیدا بکنه و خودش رو احیا بکنه، بعد خودش رو میتونه به همه چیز از جمله به این قدرت دولت هم تحمیل بکنه. اجازه بدین اینجا رو هم با شعر یک کسی دیگری نتیجه گیریش رو بگم که به نظرم باز خیلی بهتر از بیان من این رو بیان میکنه. یک شاعری است به اسم شبلی، ابوالقاسم شبلی، که شاعر تونسی است، در دهه‌های 1930 و 40 در تونس زندگی میکرده. اون یک شعر معروفی داره که بسیار بین عرب‌ها استفاده میشه به مناسبت‌های مختلف. میگه اذا الشعب یوما اراد الحیات فلا بد ان یستجیب القدر. اگر روزی مردمی اراده کردن که زندگی کنن، قضا و قدر هم مجبوره که به خواست اونها تن بده. فلا بد لللیل ان ینجلی. شب هم علی رغم این که طبیعتش تاریکی است مجبوره که بدرخشه و تجلی پیدا بکنه. ولا بد للقید ان ینکسر. و زنجیرها هم مجبورن که از هم بگسلن. به نظرم این پیام اصلی اون کتاب. خیلی ممنونم، مرسی. به عنوان یک سوال آخر یا بخوایم نتیجه گیری آخر بکنیم، شما به عنوان نویسنده کتاب در کنار دکتر گودرزی آیا امیدی دارید اصلا یا نه؟ بله، همیشه هم امید هست و هم باید حتی در جایی هم که شاید همه چیز با آدم میگه که جای امیدواری نیست، این امید رو باید داشت، چون در اون صورت
همون محدوده مختصری رو هم که ما میتونیم درش تاثیر بگذاریم دیگه تاثیر نخواهیم داشت. این امیدو پرسیدم آقای دکتر به خاطر اینکه کتابو وقتی شما میخونید انگار یه غمنامه دارید میخونید، انگار یک ذکر مصیبتی رو ما داریم میخونیم و نهایتاً آخر شما به حال یک نسخه رو برای جامعه مرقوم کردید. فکر میکنم تا یکی دو فصل آخر کتاب که توصیف وضعیت موجوده، بله یه قضیه به قول شما ذکر مصیبت هست، ولی در اون بخشی که به راه حل‌ها و راه‌های ممکن برای احیای حیات اجتماعی میپردازه، به نظرم اونجا جاییست که روزنه امیدی رو میشه پیدا کرد. ممنونم از آقای دکتر کاظمی پور، استاد دانشگاه کلگری و رئیس سابق انجمن جامعه شناسی کانادا. منم از شما متشکرم. خواهش می‌کنم. مرسی. ممنونم از همراهان همیشگی من که این برنامه هم همراه من بودید، کنار من بودید. امیدوارم اگر اینترنت بود، برنامه بود و من بودم بتونم در قسمت‌های بعدی کنارتون باشم. متشکرم.